نسبت به پیغمبر اکرم در زمان حیات پربرکتشون مسلمین دو دسته بودن، دو حزب، و با هم چالش داشتن، تنش داشتن. حتی همسران پیغمبر دو گروه بودن، دو حزب بودن، دو نگاه بود. اختلاف هم بر سر خود پیغمبر بود که پیغمبر چه ویژگی هایی داره، چه شخصیتیه. خلاف میگه یا نمیگه، عصمت داره یا نداره، تقوا داره یا کم تقوا داره، نستجیر بالله، فریبکاری داره یا نداره. دو جریان بود. بعد از پیغمبر اکرم یکی از این دو جریان حاکم شد و اون یکی به حاشیه رفت. کم کم تلاش شد با کارهایی کردن که توضیحش رو یه جاهایی عرض کردم، نمیخوام اونا رو تکرار کنم. بحث ما مستقله ولی ادامه اون بحث، یعنی 11 شب از این بحث رو جایی مفصل گفتیم، ادامهش رو یه جوری عرض میکنم که کسی اونها رو هم نشنیده باشه بحث مستقلا معنا داشته باشه، ولی خب طبعا ریشه بحث رو مفصل قبلا جایی گفتم. کم کم دو اسلام مقابل هم قرار گرفتن. یکی آب باریکه مختصری که چند بار رفتن سمتش که تمامش کنن، از بینش ببرن. یکیش هم کربلا بود. یکی هم یه قدرت حاکمه پر از امکانات و ثروت و سیم و زر و امثال اینا. حالا چه اتفاقاتی افتاد که این دو جریان فکرشون چنین شد رو نمیخوام وارد بشم چون جایی گفتم. اما فعلا به اینجا برسیم که دو اسلام به وجود اومد که اگر یکی اسلامه اون یکی حتما اسلام نیست. دو نگاه که قابل جمع با هم نیستن، دو فکر کاملا بی ربط به هم، ولی هر دو لباس اسلام به تن. این بحث هم تحلیل تاریخ، هم به شدت به سبک زندگی امروز ما ربط داره، چون میخوام بگم که در بعضی از موضوعات این چجوری عمل میکرد و این چجوری، طبعا ما معلوم میشه تکلیفمون چیه. یعنی کاملا عملی هم هست منتهای تحلیل تاریخی. دو بار دو معصوم رسما اعلام کردن که اون اسلام نیست. یکی حضرت زهرا سلام الله علیها فرمود سمل جلباب الدین، در 15 روز بعد از پیغمبر فرمود که دین پوسید. خیلی هم شاید فکر میکردن که مثلا شاید تندروی این دین پوسید یعنی چیش پوسید، همه چی که سر جاش، اصلا هنوز فرصتی نبوده که بخوان نماز رو حذف کنن، روزه رو حذف کنن اینا. یه بارم سید الشهدا فرمود علی الاسلام السلام، با اسلام باید خداحافظی کرد حالا که مثل یزیدی آمده. اون جریان اول برای بازنمایی خودش، ترویج خودش، تصویرسازی از خودش دو تا راهبرد داشت که سرچشمه معلوم نشه چیه. یک این بود که آسون ترین کار این بود که بنزن گردن عبیدالله زیاد. این عبیدالله پدر سوخته حرام ناپاکزاده یه چی، عبیدالله اینطوری بوده. یزید این مسیر رو رفت. همه که خب بالاخره پشت گوشهاشون مخمل نداشت، اونایی که متوجه نمی شدن گفتن یزید بوده که این کار کرد، این یزید بوده که شرابخوار بوده، انداختن روی یزید. و هر دوتاش دروغه. ریشه این رفتار مال زمان پیغمبره. ریشه این رفتار و کربلا از نظر جنایت، فارغ از این که بر چه کسی جنایت شده، یک رفتار کاملا تکراریه. قبلش مکرر رخ داده، بعدش هم رخ داد. علت این که کربلا مهمه اینه که اون جنایات با یه معصوم و با یک دختر معصومی رخ داد، با دو تا فرزند زهرای اطهر رخ داد، با بچهای پیغمبر رخ داد، وگرنه قبلش مکرر بعدش هم مکرر رخ داد. سیستم اینا اینجوری بود، نگاهشون این شکلی بود، شیوه اینطور بود. خشم ناگهانی نبود که شما یه آدمی رو میبینی مثلا کاسب بغل مسجد و آدم حسابی و میشناسیش و ازش خرید میکنی، یهو میگن گرفتن آدم کشته، میگن یه لحظه جنون عادی دعوا شده، یه سنگ ورشه داره تو سر یکی نفهمیده. اینجوری نبود کربلا. جنایت از پیش طراحی شده، طبق پروتکل، طبق موازین نامه نوشت.
اینجوری شده. نمیگم چون بخوام توضیح بدم وقت میره که چه اتهاماتی زدن. 2 سال پیش وقتی این اتهامات رو مفصل بحث کرد. حالا خب چیکار کن؟ ان تمثل بهم، دونه دونه شونه تکه تکه کن. از قبل نامه عبیدالله هست، همه جا کتب مثل ابو مخنف دیگران گفتن. نسبت به امام حسین بیش از این حرف هاست. و اما الحسین اوت الخیل، باید اسب ببری تو قتلگاه. خلاص یعنی جنایت از پیش طراحی شده است، لذا 100 بارم اگر این مسیر تکرار میشد رفتار اینا تکرار میشد. 2 تا 4 تا تو یه منطق بود، یک منطق. حالا من یه چیزی بگم قبل از اینکه بحثمو پیش ببرم. از جهتی من وقتی میبینم امیرالمومنین انقدر مظلوم و غریبه که هنوز معاویه طرفدار داره، شبا خوابم نمیبره قصه، اما خوشحالیمو نمیتونم کتمان کنم. من چقدر باید تلاش میکردم که بگم بعضی افراد عوامو کار ندارن، اینا محبت اهل بیت ندارن، دروغ میگن. اینی که شما میبینی یک جریانی، علمای یک جریانی میرن دفاع از معاویه میکنن، این برای حقجویان، برای دانشجویان مسلمان غیر شیعه، برای روشن فکران خیلی فرصت خوبی اتفاقا. چون هرچی ما گفتیم کسی باورش نمیشد که اینایی که نسبت به خیلی چیزا ساکتن کجا صداشون در میاد. اینا طرفدار کیان؟ معاویه مثل بعضیا نیست که شدت تقدس سازی پیچیده کرده باشه شناختشونو. روه و از این اگر دفاع میکنن الحمدلله که نمیفهمن دارن خودشونو آشکار میکنن. بنده 80 سال پدر ایشونو لعن کنم، بعد بگم خیلی هم مخلصیم. باور میکنه؟ در طول تاریخ هیچ حکومتی هیچ یک از اصحاب پیغمبر رو 80 سال علنی عمومی دستور به لعن عمومی نداده جز معاویه برای امیرالمومنین. برای هیچ کس. توجه کردید؟ و اینجا مسئله مثل روز روشنه. من فقط یکیشو اشاره میکنم چون بحثمو نمیخوام جا به جا کنم. اینجا با اینکه قصه داره ولی حجت تمام میشه. مرحوم امام رحمت الله علیه یه عبارتی داره اول وصیت نامه، قبل از حمد و ثنای خدا حدیث ثقلین نوشته. بعد میفرماد عوام نه، عوام که بیچاره خبر ندارن که طرف نمازشو میخونه، زکات بنزه فهم خودش به شکلی که بهش گفتن نمازه، زکات میده، نماز شب میخونه، حب اهل بیت داره، چه بسا ان شاء الله دستش هم بگیرن. امام میفرماد ولی علما بعد از حدیث ثقلین، علمای مذاهب حجت بهشون تمام. ما هرچی میخواستیم توضیح بدیم کسی به خرجش نمیرفت، باورش نمیشد. یعنی که امروز طرف اومده میگه که چی دارید میگید، ما باقر و صادقتون معاویه ازشون برتره. الحمدلله که خدا بعضیا رو اینجوری نابخرد قرار داده، چون ما هرچی میگفتیم کسی باورش نمیشد. انگار به شما بگن یه آدمی پیدا شده شیشلیک بذاری جلوش گل میخوره. میشه همین چیزی؟ حالا یه نفر میشه، یه تعدادی باورش نمیشد. یکی از بین فیروزه و برلیان و سنگریزه نجس انتخاب میکنه. میشه همچین چیزی؟ با عوام هم کار ندارم، عوام چه میدونن چی به چی. یه مثال فقط برای شما میزنم شما ببینید که چقدر اینجا مسئله روشنه. موضوع قدیر نیست بگم من مولا، میدونید مولا 27 تا معنا داره. یه ذره فرصت پیچیده کردن باشه. اینی که دارم خدمت شما عرض میکنم آسون ترین نقطه اینه که شما بفهمید کسی عناد داره یا نداره. یه روایتی داریم که هر کس سرش به تنش بیارزه به عنوان محدث یا طلبه حدیث خوان جرأت نمیکنه بگه این روایت درست نیست. توجه کردی؟ تو هر مذهبی که باشه. یعنی باقی بهش میگن خجالت بکش. اون حدیث عمار اسمش،
حالا طولانیه بخوام جزئیاتشو بگم، فقط در حد 5-6 دقیقه میگم که شما ببینید چه لطفی خدا امروز کرده برای شناخت حق. حدیث عمار هیچ لفظ پیچیده‌ای نداره، یعنی شما با همین نرم افزارها و اونم تو گوگل لغتنامه معنا کنی پیدا میشه، هیچ اختلاف 27 معنا نداره، گیریم نمیفهم یعنی چی. اینه ویح عمار تقتله الفئة الباغیه، عمار مرا پیغمبر میفرماد گروه، فئه یعنی گروه، تقتله میکشد، فئه گروه، باغیه یعنی ظالمه. گروه ظالم میکشن، دو تا با هم میجنگن، یکی ظالمه، اون ظالمه عمار رو میکشه، دو تا جنگ میکنن با هم، ظالمه عمار رو میکشه. عمار یدعوهم دعوت میکند آنها را، یعنی هیچ لفظ سختی نداره. عمار یدعوهم الی الجنه، عمار اینا رو دعوت به بهشت میکنه. طبق نص صحیح بخاری یدعوهم الی الله، به خدا دعوت میکنه. اونا چی؟ یدعون فعل جمع دیگه، اونا دعوت میکنن، یدعونه یعنی عمار را اونا دعوت میکنن الی النار، الی یعنی به، نار یعنی آتیش. درست شو؟ کسی نمیگه آتیش 28 تا معنا داره ما نمیفهمیم یعنی چی. الی یعنی من، فی، به، الی دیگه. درست شد؟ من نمیشناسم کسی اینو غلط معنا بکنه، هیچ لفظ پیچیده‌ای توش نیست. عمار اونها رو به بهشت دعوت میکنه. اون گروه، خوب دقت کنید، عمار را به آتش دعوت میکنه. اون گروهی که عمار را کشتن که ظالمن تو صفینه. درسته؟ روایت هم متواتره یعنی این آیه قرآن میمونه، قطعیه. رئیسشون کیه؟ معلومه دیگه. اونا دعوت به آتش میکنن. امامشون کیه؟ معاویه است. آقا من آیه رو نمیخونم که بگی توهین کرد، برید قرآن رو نگاه کنید. ائمه یدعون الی النار رو خدا لعن کرده یا نکرده؟ آیه رو ببینید. من مثلا آیه رو هم نمیخونم، برید آیه رو ببینید، تو گوگل بزنید یدعون الی النار قرآن کریم، یا آیه بیشتر نیست. توجه کردید؟ یکی دعوت به بهشت میکنه، اون گروه دعوت به آتش. امام اون گروه هم معاویه بوده. روایت هم متواتره، نه شیعه ها بگن، ناصبی های مثل ذهبی هم میگن متواتره. این هر کی سرش به تنش بیارزه میگه متواتر. درست شد آقا؟ حالا ما مولا رو میدیم به شما. مولا یعنی دوست، مولا یعنی پسر خاله، پسر عمو، هرچی شما بگی اون رو بذار کنار. به چه زبونی باید پیغمبر در یک روایت قطعی میفرموده که این آقا امام دعوت کننده به آتش؟ قرآن هم تکلیفش رو معلوم کرد. شکی هم در قطعی بودن روایت از پیغمبر نیست. بعد سینه چاک معاویه ادعی. اینی که دارم عرض می‌کنم منابع شیعه نبوده، منابع شیعه هم دارن اینو، ولی بخاری، مسلم، هر کی بگی، هر کتابی که کتاب جدی حدیثی هست معمولا اینو داره. درست شد؟ معاویه امام دعوت کنندگان به آتشه طبق این روایت متواتر پیغمبر. قرآن هم تکلیفش رو معلوم کرده، حکم مال قرآنه. من به همین نمیخونم آیه رو که حتما به آیه رو ببینی. آقا اصلا شما مولا رو بذار کنار، قدیر رو ول کن، شهادت از رو ول کن. این یکی رو که اینقدر واضحه هیچ شکی توش نیست، اینو با ما همراه شو، ما 100 بار باهات همراهی میکنیم. اما اگر همراهی نکردی یعنی جحدوا بها، فهمید و یقین کرد، و استیقنت انفسهم، نخواست بپذیر. و من خدا رو شاکرم که ما هرچه میخواستیم بگیم آقا اینا بعضیا طرفدار معاویه‌ان، میگفتن آقا تهمت نزنید. درست شو؟ به قول ابو تمام که اشعر الشعراء عربه، میگه آقا جان آیه صریح هست شما گوش نمیدی، شعر من که تو رو هدایتت نمیتونه بکنه. این مسئله روشنه، بحث علیکی شلوغ پلوغ نکن، همین سر همین یه موضوع. منکر این روایت متواتر نامسلمان از نگاه مسلمین، نه شیعیان. چی شما نمیخواید بپذیرید؟ من با کی کار دارم؟
با عالمانی که حقیقت را میدانند. ما اصلا هیچ اختلاف و دعوایی با عوامی که خبر ندارن، چه میدونن چی به چیه. الان توی شرکتی دولتی خصولتی چی دزدی میشه، اختلاس میشه، مگه کارمندای دونپایه خبر دارن چی به چی؟ ها؟ نه دیگه. اینجا مسئله راجع به اون کسانی است که حجت بر اینا تمامه و الان یه فرصت بزرگه. ما هیچ دعوایی نداریم، فوش هم نمیدیم، میگیم الحمدلله این فرصت هست. آقایی که دنبال حقی، برو یه بازپژوهی بکن ببین چیه حق چیه. به هر چی رسیدی انشالله که قیامت دستتو بگیر. خیلی مسئله روشن. وقتی او میگفت سید الشهدا میفرمود اسلام تموم شد، گفتم آقا اسلام، ما اینورم اسلام، نماز پرجمعیت شلوغ، زکات میدن. روز عاشورا وقتی جنگ رو شما بررسی کنی میبینی هیچ جاش اسلام نیست، قابل دفاع نیست. انقدر قابل دفاع نیست که یزید گردن نگرفت، انقدر کثافت کاری کردن اینا. یزید گفت بیم عبیدالله ناپاکزاده بوده که این کار کرد، یعنی نتونست دفاع کنه از عمل. دقت کنید اینقدر. خب این جنایت به این وقاحت که در کربلا رخ داد که خدا سنان ابن انس رو لعنت کنه. هیچ وقت نمیتونم روزه غلطایی که سنان کرده رو بخونم. این همه کثافت و غلط زیادی که اینا کردن مثلا نمیشه حرف زد. امام باقر یه جمله‌ای داره، بعدم اگه بخوام بگم بعد هم من بمیرم هم شما، نمیگه. یزید زد زیرش گفت من عبیدالله این کار کرد، درست شد. خب این اگر این یه بار رخ داده بود، یه جریانی یه غلطی کرد، این هم قبلش رخ داده هم بعدش رخ داده، مکرر. دیشب عرض کردم که سال 40 به جرم این که شما در حکومت علی ابن ابی طالب نمیشورید، یه عده حزب اللهی پاکار رزمندن، یه عده اگه انقلابی نیستن کاری به حکومت الان ندارن، یکی طرفو بگیره بزنه که تو چرا قیام نمی کنی. دقت کنی. حالا میخونم متن. رفتن تو یمن ناموس مسلمان رو بردن بازار فروختن، حجابشو حد کردن که بپسندن مردان برای خریدن. همین کار میخواستن تو کربلا بکنن، خدا نگذاشت، خدا منصرفشون کرد. اراده الهی تعلق نگرفت، وگرنه تلاش برای این کار کردن. یعنی فشار روحی که به اهل بیت آوردن و خدا میدونه فقط. حالا من میام چیکار میکنم؟ برای اینکه بگم این یه مسیر پر تکراره، یه نمونه رو با هم میخونیم. از تاریخ یعقوبی میخونم، شما نگاه کنید. من امروز عذرخواهی میکنم امشب که میخوام امیرالمومنین رو با کسی مقایسه کنم. نمیخوام مقایسه کنم، میخوام نشون بدم یکی از اینا اسلام نیست اگر اون یکی اسلام. معاویه جنگ ترکیبی یا هیبریدی رو انداخت، اسمش جدیده الان مطرحه، ولی یعنی جنگی که یه بود نداره. مثلا آبشو آلوده کن، محاصره اقتصادی هم بکن، امنیتش هم بزن، ماهوارم بذار افکار عمومیشو خراب کنه، شایعه پراکن بذار، یعنی یه کاری کن هیچی نمونه. مردم چه غلطی کردیم در حکومت علی هستیم، بیعت کردیم، سکوت کردیم، چه غلطی کردیم، نه دنیا داریم نه آخرت داریم. دنبال این بود مردم رو از امیرالمومنین جدا کن. لذا وقتی فهمید امیرالمومنین درگیره با خوارجه، گروه‌های، حالا تعبیر امیرالمومنین میخونم، افراد کارورزیده به شدت ناپاکزاده، که حالا بعداً به شما عرض خواهم کرد که اینا بعداً شدن محدثان. یعنی وحشی ترین آدمای حرامی ناپاکزاده شدن محدثان اصلی که ترویج کننده این افکار بودن. واقعیون دیگه هم حدیث از اینا میگرفت. گفت میرید چنان وحشیگری میکنید که هیچی. از جمله شو بخونه. با بصر که گفته شده صحابیه، حالا بعدن کار داریم، صحابیه، خواستن خلاصه هولوگرام اعتبار بهش بزنن، کسی جرئت نکنه بهش حرف بزن.
دست پرورده پیغمبر خواستن میگن. بصر ابن ارتاح 3000 نفر فرستاد. دستورالعمل رو ببینید. گفت سر حتی تمر بالمدینه، میری تا برسه مدینه. آقا مدینه نه زمان عثمان کاری به عثمان داشت، چون 40 روز محاصره شد، کاریش نکردن، دفاع نکردن، عثمان کشته شد. زمان امیرالمومنین کاری به امیرالمومنین نداشت، زمان امام حسین کاری به امام حسین نداشت. خب یه بار فقط با 500 نفر امیرالمومنین از مدینه رفت سمت بصره. هیچ وقت تو لشکرهای امیرالمومنین مدینه یا جمعیت زیادی نبودن. میخوام بگم حزب اللهیای دو آتیشه طرفدار امیرالمومنین نبودن، مثلا بنی همدان کوفه نبودن که فقط تو صفین 700 تا کشته دادن. توجه کردین؟ با اینا این کارو کرد. ببین دستش به اونا میرسید چیکار میکرد و کرد. گفت سر حتی تمر بالمدینه، میری مدینه، فترد اهلها، یه کاری میکنی از زار و زندگیشون عین ماجرای مهاجران رها کنن، برن از این شهر، زندگی رو بذارن برن. اخف من مررت به، ببین نمیگه مجرمانو، اینا اینجوری هن. هر کسی دستت بهش رسید. چنگیز چیکار میکرده؟ چنگیز مسلمان بوده؟ به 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 این اسلام، به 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 طرفداران این فکر، خیلی خوب طرفداری میکنن، اتفاق معلوم بشه کی به کی. که صدام هم بمیره 3 روز ازای عمومی اعلام میکنن. از کجا اومده این فکر؟ گفت هر کیو دیدی باید یه کاری کنی که تو دلش خالی بشه، بگرخه، بترسه. ونهب مال کل من اصبت له مال، دستت به مال هر کی رسید غارت کن. هر کی. شما شنیدی سال بعد کربلا گفت رسیدی مدینه 3 روز آزاد، هر کاری خواستید بکن. تکراریه اینا بابا، این یه فکره، این یه فکره. کیا؟ ممن لم یکن دخل فی طاعتنا، کسانی که جزء حکومت علی بن ابی طالب صلوات الله علیه هن و نیامدن به ما بپیوندن. همین جرمشونی که به ما نپیوند، جرمشونی که به من رأی ندادن. همین، هیچ کار خاصی بگی اینا مثلا بعد جووناشون فرستادن از امیرالمومنین دفاع کنن، پول خرج جنگ نه بابا، هیچی. اوهم اهل المدینه انک ترید انفسهم، یه کاری کن همه اهل مدینه بگن اومده که منو بکشه. یعنی ببین یه وقت شما میگه آقا یه دزد تو محل اومده، شما اینجا نشستی، اونی که بره تو خونش میترسه، میگه یه کاری کن تک تک اینا بگن اومده منو بکشه. این چه رعبی باید ایجاد کنی که بگن قطعا، یعنی یه کاری بکن خیال کنن قرار دونه دونه اهل مدینه رو سر ببری، یعنی ترس انحلالی تقسیم بشه، تک تک آدما بگن منو کشته قطعا. نه اینی که الان سرما میاد شاید آب قطع بشه ما هم گشنه بمونیم، یقین کنه من حتما جزو کشته شدم. انه لا براءة لهم عندک، هیچ کسی مسئول نیست، استثناء نیست. ریختن آقا، شهر رو ترکوندن، خونه خراب کردن، آتیش زدن، سر بریدن، زن و بچه ها رو کشتن. بعد میگن امام حسین چرا زن و بچه شو خودش همراه کرده؟ اینا اینجوری هم. بعد گفت جابر ابن عبدالله انصاری کجاست؟ مخفی شده بود. گفت اگه جابر نه زن و بچه همه تون رو میکشن. بعد میگن امام حسین چرا زن و بچه رو با خود، اهمترین جا کنار خودش بود. جابر وقتی دید گفت میکشن و قدیرم کشتن، رفت پیش ام سلمه مخفیانه سلام الله علیها، گفت من چیکار کنم؟ آخه امیرالمومنین زنده بود. گفت من در بیعت با امیرالمومنینم، بیام با معاویه بیعت کنم؟ ام سلمه فرمود ما در این تقیه هستیم، میکشه زن و بچه مردم، رحم ندارن اینا که. تقییتا مجبور شد بیعت کنه با معاویه زمان حیات امیرالمومنین. بعد گفتش که معاویه گفتش که با مکیان کار نداشته باش. بعد نوبت یمنه، همون کاری که عرض کردم، تو یمن رفتن نوامیس مسلمین رو فروختن. نتیجه اینه همونجور که عرض کردم، بگه آقا بصر وحشی بود، دستور گرفته بود، به طبق موازین عمل کرد. فخرج بصر فجعل الله یمر بحی من احیاء العرب، به هیچ محله‌ای نرسید الا فعل ما امره معاویه، طبق دستور معاویه عمل کرد. و همینایی که بعد تازه رفت منبر.
بعدن هم گفتن این صحابی پیغمبره. آیه قرآن خوند، گفتش ای اهل مدینه شما ضرب المثل کفران نعمتید. چیکار کردین؟ به جای امیر معاویه در برابر علی سکوت کردید. این کفران نعمت. آیه قرآن خوند، گفت این آیه‌ای که میگه 112 نحل که قریةً کانت آمنةً مطمئنةً یأتیها رزقها رغداً، یه روستایی بود در امنیت بود، روزیش میرسید، فراوانی بود. فکفر، آیه رو همه رو نخوندم، فکفرت به انعم الله، کفران نعمت کردن، کافر شدن. فاذاقها الله لباس الجوع والخوف، خدا به اینا ترس و خوف و چشون. من سرباز خدا هستم. توجه کردین؟ این ترس و گرسنگی و بدبختی رو چشیدین؟ من ملک عذاب خدا هستم. آیه رو هم تفسیر کرد برای خودش. معاویه چی گفت؟ گفت الله، این در الغارات، گفت الله فعل ذلک لا انت، بس تو نبودی، خدا بود. میگه و ما رمیت اذ رمیت، خدا بود، خدا عذاب بر اینا نازل کرد. تو ید اللهی. میگه اسلام تمام عیار با این تفکر، یک اسلام کامل. آیات هم همه رو تفسیر میکنه. از اون ور امیرالمومنین صلوات الله علیه. من عذر میخوام که کنار هم میگذارم این دو کلامو. حضرت سخنرانی کرد، فرمود که ان من ذل الاسلام، از ذلت ظاهری اسلام و هلاک دین و نابود شدن دین، اینه ان ابن ابی سفیان، پسر ابو سفیان، یدعو الاراذل والاشرار، اراذل و اشرار سربازاشن، بعد شماها نمیرید دفاع کن. پسردایی معاویه، روز معاویه بهش گفت بابا من فامیلتم آخه، پسر عمه تو هم، تو طرفدار علی هستی؟ گفت چون هر قوام سوام عبادت کننده شب و روزدار روز و حلال زاده و مجاهد فی سبیل الله، مهاجری انصاری تو سپاه اوه، هرچه ناپاکزاده اراذل اشرار وضع معلومه. اونا اینجوری نیستن. دو جریانه، دو اسلامه. اگر یکی اسلامه که نیست اسلام. حالا اینجا رو نگاه کنید. امیرالمومنین صلوات الله علیه سخنرانی کرد. جاریت ابن قدامه گفت آقا من میرم. قاعده کار اینجا اینه که امیرالمومنین به کسی که امنیت رو به هم ریخته، مردم رو ترسونده، باید لشکرش رو داغ کنه که برن انتقام بگیرن. درسته؟ ببینید حضرت چی فرمود. اینو برای این اول عرض میکنم که ما گاهی با کسای دشمنی میکنیم، زن و شوهر. یعنی وضع دادگاه های ما اصلا خجالت آوره. وکیل میگیرن، هر بهتانی به هم میزنن، چون وکیل دروغ میگه. نمیخوام بگم همه وکیلا دروغ میگن، ولی وکیل دروغگو زیاد. وکیل برای اینکه پروندهش صفر بشه، هر خزعبلی ممکنه بچپونه تو پرونده، اینم نمیفهمه که چه بازی خورده. امام رضا صلوات الله علیه فرموده کسی تعرض به شیعه من بکنه، من از ولایت خودم قسم خوردم در دنیا بیرونش کنم. و خیلی از این زن و شوهرها با این دادگاهی که میرن دروغ با هم میبندن، با قسم امام رضا از ولایت امام رضا بیرونه. فقط تاریخ نمیخوام بخونم، ما با هر کی دشمنی میکنیم باید میزان دشمنیمون معلوم. برای چی ما گفتن تولی تبری؟ اون قله دشمنی با کیه؟ قله محبت با کیه؟ نسبت به دوستان این و دوستان اون چجوری باید باشیم؟ چون تولی تبریمون تنظیم نیست، زن و شوهر، دو تا همسایه سر جا پارک، سر مستاجر و صابخونه، سر اجاره خونه، هر بلایی سر هم ممکنه بیارن. معلوم نیست شیعه امیرالمومنین شیعه معاویه است. امیرالمومنین چی فرمود؟ اینجا باید داغش کنه، حضرت بگه برید بزنید پدر این پدر سوخته ها رو چه کار کنید. اما نگاه کنید، فرمود که جاریه، به اولین اوسی که یا جاریه به تقوی الله، جاریه به اسم علی نمیری گناه بکنی، به اسم دفاع از علی ابن ابی طالب، دفاع از شیعه علی، گناه نداریم، تقوا. بعد حالا همشو نمیخونه. لا تقاتل الا من قاتلک. او چی میگه؟ او میگه برو، عبارتشو ببینید، اخف من مررت به، هر کیو دیدی بترسون.
انهب مال کل من، مال هر کسی دیدی بخور. این میگه چی؟ اینجا میفرماد چی امیرالمومنین؟ لا تقاتل الا من قاتلک. حتی با اون غارتگران هم جز اونایی که با جنگیدن نجنگ. فقط اونو، چون شروع کننده هم که نبودن، تو همینجا هم شروع کننده نبودن، جز با کسی که با تو جنگید نمی جنگی. لا تجهز علی جریح، زمین افتاد زخمی شد دیگه تکه بارش نمی کنی. اصلا آقا امروز شما ببرید تو دنیا این همه ادعا میکنن، میدونید که ما یه حقوق بشر داریم، یه حقوق بشر دوستانه. حقوق بشر دوستانه مال جنگه. اینقدر پایان نامه تو این زمینه آمریکایی ها اینا نوشتن، ها عمل برسه. اینجا حضرت فرمود که خب لا تسخرن دابتن، به به، فرمود که داری میری با دشمن بجنگی و ان مشیت و مشا اصحابک، خودت و اصحابت پیاده اید، نری استبگیر بیار بگی چون جندالله سربازان امیرالمومنین میگیریم، حق نداری دست بزنی، پیاده برو. اگر خاص بفروشه میخری و یا نه دست نمیزنی، بگو میخوام برم امنیت ملی رو دفاع کنم. اینا غلط زیاد نداریم همچین چیزی، حق نداری. از این عجیبتر لا تستأثر علی اهل المیاه بمیاهم. آقا این روستای چای کندن، عمق چا به اندازه نیازشونه دیگه. یه چای یه روستای 50 نفره که 3000 متر نمیکنن که. این آبم دیدید چا وقتی آب ازش برمیداری به مرور دوباره اون میزان برمیگرد. اینو بنظر مصرفشونه. لا تستأثر علی اهل المیاه بمیاهم. لشکر رو نمیبری و توی روستا هرچی آب تو چای برداری، یا حق نداری دست بزنی. لا تشربن الا فضلهم. فقط اضافی آب مصرف روزانه اینا رو حق داری بگیری که تا فردا دوباره جاش پر بشه. اونم چی؟ انتی به نفوسهم، باید راضی باشن. بگی سپاه امیرالمومنین سپاه خداست، نداریم. آب چاو مال ایناست، اینا چاو کنده. شما اصلا این دو تا اسلام نیست. شما رو به خدا این یه اسلامه، اون رفتار و این رفتار دو تا اسلامه قشنگ. حالا نگاه کنی حضرت باید اینا رو گرم کنی که برید با این وحشی ها بجنگید. لا تشتمن مسلمن و مسلمتن ولا مسلمتن. به مسلمان زن و مرد اگر طرفدار اونا هستن ولی تو جنگ شرکت فحش نمیدید. مجوز نیست فحش بدی. لا تظلمن معاهدن ولا معاهدتن. هیچ زن و مرد غیر مسلمانی که در پناه دولت اسلامی دارن مالیات میدن، اسمش چیه؟ اسمش جزیه است. حق ظلم نداری جز کسی که جزء سپاه دشمنه و با تو میجنگی. با بقیه ابدا حق نداری، نه مسلمان نه معاهد. وصف که دم فی الحق، اگر خون ریختی باید حجت شرعی داشته باشی چرا اینو زدی. و حقنه فی الحق، اونجایی که نزدی هم باید حجت شرعی داشته باشی. یعنی نگو جنگه و شلوغ پلوغ شد و شیر تو شیر شد و اونورم دفاع از امیرالمومنین بود دیگه میزنیم. نه داریم همچین چیزی. اینجا اسلام هست، مثل اونا نیست که هیچ هر کاری دلشون خواست بکنه. من تابه، هر کسی توبه کرد فقبل توبته. فکر نکنید حریه استثناست. عادتکم الاحسان سجیتکم الکرم. جوریه اگه گوه غلط کردم اشتباه کردم بپذیر. ما میخوایم اینا آدم شن، من نمیخوام اینا رو بکشم، من میخوایم بفهمه اون مسیر غلطه. حالا میگه فهمیدم تو بپذیر. حالا بذار بگم به پیغمبرم میگفتم، میگن خوش باوره من 100 بار توبه رو میپذیرم، یه دفعهش راست میشه بالاخره. من قرار نیست بکشم خون بریزم. خبر خواستی به من بدی نه گنده کن نه کوچیک. اخبارک فی کل حین به کل حال، دائم به من گزارش میدی و اینم اشتباه نکنی. اما چی؟ از صدق راست بگو. شکست خوردی راست بگو، پیروز شدی راست بگو، دقیق بگو. این منطق تو دنیا حرف میتونه بزنه. حالا نگاه کنید. از این ستا یکشو فقط میخونم براتون. امروز حرف داره.
ابن ابی‌الحدید دیروزم شاید اشاره کردم، میگه شیعیان علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه اهل فتوتن، کسی جوان مرد نیست از منطق تشیع بیرون. از علامت‌های شیعه شنیدید، یکیش چیه؟ انگشتر دست راست کردن. حالا من انگشتر دستم نیست، انگشتر دست راست کردن، بلند بسم الله گفتن. 5 تاشو اونجا در روایت امام عسکری صلوات الله علیه است. یکی دیگه شو بگید از علامت‌های مؤمن. این جزء اون 5 تاست دیگه داداش، میگم جز اون 5 تای روایت امام عسکری. یکیش اکثار صلاته، شیعیان اهل نماز بودن. یکیش امانت داریه، یکیش راستگوییه. بنابر خدا ان شاءالله ما رو انکار نکنه تشیعمون. یکیش فتوت در جنگه. شاه اسماعیل صفوی رسید چالدوران، عثمانی‌ها نیامده بودن. وقتی رسیدن گفت صبر کنید اول خستگیشون در رو بعد میجنگ. معصوم که نبود. منطق اهل بیت رو کسی یاد بگیر بنز خوش عمل میکنه. بعد که اونو با توپ زدن گفت اینا این کار نامردیه. به هر قیمتی ما پیروز نمیشیم. وای به حال شیعه امیرالمومنین که به هر قیمتی با خصمش، که خصم ما معمولا خصم که نیست، که زنمونه، داداشمونه، همسایه‌مونه، همکارمونه، مشتریمونه. کیان اینا باهاشون ما درگیریم؟ وای به حالی که ما بی خودی با اینا دشمنی کنیم. چه منطقیه؟ این یعنی شیعه نیست. حالا اینجا نگاه کنید، یه ادیب بزرگ عرب داره به اسم نصری سلحب مسیحیه. عبارتشو میخونم ببینید. میگه از کلمات علی که من کفم بریده یکیش اینه، کلام امیرالمومنین: اذا قدرت علی عدوک، وقتی قدرت پیدا کردی بر دشمنت، منطق معاویه چیه؟ مسله کن. این منطق چیه؟ فجعل العفو عنه شکرا للقدرت علیه، برای شاکر بودن و شکران نعمتی که خدا بهت قدرت داد ببخش. 2 تا اسلام قشنگ. مسیحیه کفش بریده. حالا ببینید چی میگه. میگه ذالک ما فعله، این کار خوده. فقط حرفشو نزده که این رفتار علی ابن ابی طالب صلوات الله فی وقت الجمل، روز جمل مثلا و غیر از جمل، صفین و اینا. فوضع القول فی موضع الفعل، همین کسی که این حرفا رو زده بهتر از او کسی عمل نکرده، خودش از همه عامل‌تره به اون حرفی که زده. حالا اینجا رو ببینید. میگه یه وقت شما یکی رو میبخشی تا آخر رو میگه آقا مخلصی. امیرالمومنین با کی طرف بود؟ نه کسی که قدردان باشه. که میگه هو ما کان لیجهل ان اعداءه لو ظفروا به، حضرت اون لحظه ای که عایشه و مروان و کیو توی جمل یا جای دیگه بخشید فرمود برید، یقین داشت لو ظفروا به، اگر دستشون یه جا به علی برسه لقتلوه، میکشن، بل لقطعوا اوصاله، تکه تکش میکنن. کسی رو آزاد کرد که یقین داشت اگر او فرصت پیدا کنه تکه تکش میکنه. این عفوه، نه یه محبش رو یه جا خطا کرده ببخشه. میگه اون جایی که بخشیده، کسی دشمنی رو بخشید که یقین داشت دستش برسه تکه تکش میکنه. و مثلوا بهی. یه جای دیگه هم میگه، اینو بگم زیاد سرتون رو درد نیارم، یه جای دیگه هم میگه، دیگه رو متن نمیخونم، میگه هم علی دم از قرآن زد هم معاویه، منتها علی سلام الله علیه قبل از وقوع جنگ به قرآن دعوت کرد برای اینکه خون ریخته نشه، و معاویه لحظه ای که شکست خورد قرآن رو وسیله فرار از شکستش قرار داد. یکی هر قدری میکنه که 2 روز بیشتر پیروزی ظاهری پیدا کنه، یکی از قدرتش نسبت به دشمنانش هم بی‌رویه استفاده نمیکنه. 2 اسلامه. این چه شده این 2 اسلام به وجود اومده؟ 2 جهت داره. یه جهتش اینه که آقا ما روایات فراوانی داریم کسی عمل کنه به آنچه نمیدانه. باب داریم در کتاب کافی.
آقا شما خواهی غذا بخری نگاه میکنی استاندارد یا نه، نمیدونم سیب سلامت داره چی داره، تاریخ مصرف نگاه میکنی. دست تو جوب نمیکنیم هرچی دست گیر بود بذاریم دهنمون. اما نسبت به مفاهیم دینی اینجوری عمل میکنیم. هر کی هر خزعبلی بگه، طرف میگه آقا فلانی حرف زد من گمراه شدم، فدات بشم. خب حقته یعنی طبیعیه که سرتو به دیوار بزنی درد میگیره. حرف هر کسی رو نباید گوش کرد. حرف این کاشانی رو نباید گوش کنی. یا باید متخصص باشی تشخیص بدی این حرفایی که میزنن طبق موازین پژوهشیه، یا 4 تا متخصص بگن درست میگه. یعنی گوشتو مفتم دست کسی نده آقا. بعدن نمیدونی کدومش خزعبل بود کدومش درست بود، میگه اینو شنیدم نمیدونه، قاطی میکنه. کسایی پیدا شدن که هر خزعبلی میگن، یا گمراه میشن. طبیعیه. چطور وقتی میخوان غذا بخورن تو جوب سر نمیکنن، هر لجنی نمیخورن. رسید به دین که آخرت و دنیاست، هر کی هر لاتائلی گفت آدمو تو خونه میگیریم میگن خوردنی چی داریم، منظورشون چیه؟ یعنی تو یخچال چی داریم، رو اجاق گاز چی داریم، ها گل تو گلدونه که نمیگن. اینجا اینجوریه. 2 تا جهت داریم بحث ما فعلا تا بعدا ادامه بدیم. 1، دینمون از کجا آوردیم؟ دین اگر دین نباشه مثل قطب نمایی است که شمال و جنوب برعکس نشون میده، حتما آدمو گمراه میکنه و طبق روایت امام صادق هر چی سریع‌تر بیشتر گمراه میشه، چون بهش اعتماد میکنه آدم. برای چی به این اعتماد کردی؟ الان این جوانان عزیز مسلمانی که خبر از حقایق ندارن، قیامت ازشون برای چی به حرف این گوش کردی؟ به اون میگن برای چی حرف کاشانی گوش کردی؟ برای چی به حرف اون یکی گوش کردی؟ دلیل باید داشته باشی. اون طرف داره رسما از معاویه طرفداری میکنه، تو هم ندید رفتی. چطور هر آشغالی بدن نمیخوری؟ خیلی مهمه. باید مطالبه بکنیم اون کاشانی برای چی میاری؟ اون فلانی هم باسوادتر، هم بهتر حرف میزنه، هم دقیق تره، مطابق موازینه. یکی این. 2، وای به حال ما اگر تو عمل ما 60 روز چند روز سیاه سید الشهدا بپوشیم، به یه نزاع که میرسیم رهبرم معاویه است نه امیرالمومنین استجیره بالله. اگر بنابر عذاب نازل شدن به کشور ما باشه آقا، واسه این دادگاه خانواده است، نمیدونم 15 میلیون نمیدونم چقدر پرونده است. اگه 15 میلیون باشه مثلا نمیدونم چند میلیونه، 5 میلیونه 10 میلیون نمیدونم چقدر، عدد همینجوری گفت. اگه 5 میلیون باشه 10 میلیون نفر مقابل همه شیعیان امیرالمومنین و یه جوری با هم میجنگن انگار یزید با امام حسین داره میجنگه، در حالی که اگر امیرالمومنین با غارتگر بخواد به جنگه اینجوری که عرض کردیم رفتار میکنه به حق. عزاداری میکنه بعد شب میره داد میزنه سر زنش یا شوهرش. والله کسی که زنش یا شوهرش ازش راضی نیست جز موارد خیلی خیلی استثنایی عاقبت به خیر نیست. خدا به ما مردا که اینجوری گفته عاشروهن بالمعروف. اگر خانوما نمیشنیدن یه فتوایی از امام خمینی میخوندم که باور نمیکنید، فتوا هم داده. حالا اینو میگم که برید کتابو بخونید، تحریر الوسیله امام ببینید تو این زمینه یه چیزی گفته که باور نکردنیه. این همه دشمنی بیخودی، دعوای بیخودی، 2 تا هیئت با هم، 2 تا آخوند با هم، جز موارد استثنایی که انحراف بیان روشنی نباید دعوا کرد. دعوا هم که یا اختلاف آقا من اینجا رو میپسندم تو اونجا رو میپسندی، خدا خیرت بده ما اینجاییم دعاگوییم، ان شاءالله همه جلسات سید الشهدا پر جمعیت و پرشور و پر معرفت باشه. این معلومه که کار ایراد داره، رسوب کرده
روح معاویه تو ما که ما با خودیا دشمنیم. خب بسه، ببخشید سر شما رو درد آوردم.